رنگ رخساره خبر می‌دهد از سر درون. بله، حکایت این اگردک هاست که ظاهرش نشون میده چقدر خوشمزن. با اکوکوک همراه باشید. دکمه سابسکرایب رو هم بزنید تا این آموزش رو همیشه داشته باشید. 2.5 پیمان آرد سفید، 1 قاشق چایخوری زردچوبه، 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر، 1/2 پیمانه شکر، نصف قاشق چایخوری وانیل، 1 قاشق غذاخوری خمیر مایه، 1 عدد تخم مرغ. مخلوط کنید و در همین حین 3/4 پیمانه شیر رو به تدریج به مواد اضافه کنید. در آخر 1/4 پیمانه روغن بریزید. خمیر رو جمع کنید و ورز بدید. روش رو بپوشونید و 1 ساعت استراحت بدید. بعد از استراحت سطح رو آردپاشی کنید و خمیر رو دوباره ورز بدید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. خمیر رو ابتدا به 2 قسمت و سپس هر کدوم رو 4 قسمت کنید. یعنی در واقع باید به 8 قسمت تقسیم بشه. همه خمیرها رو چانه کنید. بعد به این صورت اونا رو با دست پهن کنید. داخل روغن داغ و فراوان بذارید تا سرخ بشن. در ضمن حرارت هم کم باشه. یه طرف که سرخ شد برگردونید تا سمت دیگه هم برشته بشه. به که چه رنگ و رو و بافتی داره. شما نظرتون چیه؟ تا به حال اگردک خورده بودین؟ نوش جان. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدئومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدئوهای جدیدمون با خبر بشید. اگه این آموزش رو دوست داشتید پس قطعاً دیدن این ویدئو برای دوستانتون هم جالبه. حتما براشون بفرست تا اونا هم استفاده کنن.